السلام عليكم. قد حسيت سيشن دويمي بيرنا در سبتوري دي شرح كين وبيفيون دي بيتا جهم فاي بوهوا وبيتا هوري كار سيشن ديف دو جيد مي بيرنا در سبتوري تبجهنو بوهوا بوهوا بصنعي ترلا بيهتن دو بين ساكينا فيري بما بحث بادي فلويد كاتن كا لاش ما چند ساده آوه بيك دهتن body fluids nearly 60% of the body weight يعني نزدیک 6 ساده شكش لاشي بما بيك دينيتن يعني شست الصادش كش ولا شي بما اش اوه بيك دهتن وهو اوه جي بما دو باش بيتن بو intracellular fluidi و extracellular fluidi يعني او نوف خانه ده و او در وی خانه او نوف خانه ده ادبیتا نزدیک 40 ساده اش اوه و او در وی خانه ادبیتا 20 ساده شوی 6 ساده او کلش جی بيك دهتن شنی extracellular جي دو باش بيتن بو پلازما 5% پلازمایا و 50% interstitial و كمترج اكساد ترانسيلولار فلويدا يعني الفيرو ما رجع اوفي او تلاشي ده هي شني دو باش يتن بدو غروبا انتراسيلولار و اكستراسيلولار شني اكستراسيلولار جمع كده بلازما و انترستيشال و ترانسيلولار ترانسيلولار بحث كيش فلويدية بحث سيريبرو سباينال فلويدي اكشوانا او فلويدا او تنوف دماغي و استريا بند كي ده هي و يادوه آی فلوید یا ایر فلوید او ناف چاوی و گوهی ده هی پلورال او ناف پردا سیه ده هی یا پریتونیال او ناف پردا ابدومینالی ده هی یا ساینوویال فلوید او ناف گیهان ده هی یا دایجستیو سیکریشن یعنی او کو بوم بکریارا دایجستشن یا هرسکرنه راد بیتن الدیو ده بوم بحثی هر درباره بادی فلویدی بوم الویره بوم سه نمونهت ایناین اکشوانا زروگه که و اکزالامه که اکشن که دومی ساکنه کچی جوازی نوبر فلویدی وانو ده هیا اکرم بر خوب داینه زروگی رجابتر یا آویا هیج ادولتان یعنی بوم دیار بیتن که اکشوان فاکتورن تأثیر رجا فلویدی نوبلاشی داد کتن ایجا بونو من هندی کسک یعنی زروگه که بچیک بیتن رجا آوید لشوی دو زده تره و هندی او کسا مازن بیتن درجه آوه کمتر لهتن وکی وره دیار زورو که 8 ساده رجا آوه هی و سلام 6 ساده هی جنکه 5 ساده ده باشن که اف نقطه مازن یعنی هندی کسی مازن بیتن رجا آوه دیده کمتر لهتن پاچی جوازی دو بر آدولت و فیم یعنی میل و فیمیلی ده هیا ده اگر بره خوب ده اینی میلی بیتر رجا آوه هیش فیمیلی الویرو متشکیده جی دیار بیتن که رجا فاتیت نفلشی دو تأثیرت که تسر فلویدی بونو من فیمیلی رجا کپتر یا فاتیه هیش میلیش برهنده درجا آوه یانجی فلویدیت نفلشی دا کمتر بیت یعنی بوم دیار بو دو کارن سرکی اما تأثیرت کنه سر فلویدی اکشوانا ایجا اوه ایریورسیبل یعنی شوی کنه راسته خواندی اجزه داد بیتن ده بیت اگر که فلوید چله بیتن که فلوید کم بیتن و یا دوه مگوته جندره یعنی راگس ان بجین یعنی ات فیمیلی دا کمتره باشه فیمیل کمتر رجا فلویدی های اسمیلی اگرم بین ویرش بوم دوباره یه تا total body fluids change بیتن with age and body fat اگرم بره خوب دین ویو اینای ساکی بوم پیراجنه کی اینای رجا فلویدی 45 ساده یعنی وری بوم هیچ بتر واضح‌تر لهات که هندی کسک مازن بیتن رجا فلویدی دیده دو کمتر لهاتن والوری بوم نمونه یا اینای اش کسکی که 7 کیلوگرمه بیشتمک رجا آفه شنافی کسی دو بینداری کده بیته چند من 7 کیلوگرم مگود چند ساده اگرم بو ادولتا که حساب کن مگود 6 ساده آبه دوی 7 کیلوگرمی دوباش ساده که اولگدانی شسته که انج توشه راسته خو لگدانی 0.6 بکی بیته چند درکه بیته 42 لیتر آبه درکه بیتن شنید بشته بون و 42 لیتر آبه سر اینتراسلولار و اکستراسلولار دباش که ام دین آبه جگیرین یعنی بتنه آف بونونه و 42 ساده اف 42 ساده ساده آوامه یعنی آوامه همی اف 42 ساده ما گوته چندش و 42 چندش وان 42 لیتران بیته اینتراسلولار و اکستراسلولار ما گوته 40 ساده اینتراسلولاره یعنی حساب دول سرسه آوامه دول سرسه آوامه چیه اینتراسلولار و اکل سرسه اکستراسلولار دول سرسه بورش ساده دیبته چند دیبته 66.66 اگر از خلال نبیم و اکل سرسه دیبته 33.33 یعنی هم ده چی کن؟ هم ده وی رجا آوه او رجا آوه و بمال وی در کفتی هم ده بخوب ساده حساب کن
والفيري مجود 66 ساده شوي اوف انتراسيلولار ده چله کن ده لگدانی 0.66 کن ده وتا در کفتن که 28 لیترن اوه انتراسیلولار دا و اگر هم بین چه مایل وره 14 لیتر مینه وره و دوت اکستراسیلولار آن تو چه و 42 لگدانی دوباره ساده که لگدانی 33.33 که افراجم مالوره در کتی دوت 14 لیتر اکستراسیلولار فلویدی در کفتن اوه اگر بسیار بوده هات گوته تا بوم رجاوه بینه داره که چنده یان جو رجاوه داف انتراسیلولار فلویدی و اکستراسیلولار فلویدی بینه داره دوستانه اینه داره و بشتینگی ما چه هیا الوری بوم هشت یعنی دیتیل تری ادا باشکری بونونه مگود بو اکستراسیلولار فلوید او 20 ساده مگود شو 20 ساده 15 ساده اینترستیشال فلویده و 5 ساده جی پلازما فلویده یعنی بوم هشت بتر کیوتری و چهار نو دو رجای اینه داره والفيرد بحسي سوليوتيد كاتن سوليوت چيا سوليوت بيجتن dissolved particle يانجي او ماده يانجي سبستانس اويت نوف اوفيد حاليتن باشه ان بيجينه سوليوت بونو من الفيري ما تشتش هي كو سوليوت بيتن بمنو منت اینو نكشون الكترولايتن الكترولايت يانجي بورجان الفيري ما يهي كاتايون يانجي انايون ما هي كاتايون و انايون كاتايون او الکترولايتن او برگوانا پوزیتیف و آنایون او الکترولايتن ان برگوانا نگاتیف بونو مناکی سودیوم پوتاسیوم کلسیم و هیدرونیوم یانجی اوت آنایون کلورو بایکاربونات و فسفات و پروتئین والفيرج بلي ساكن كما قلت الكترولايت او مادن سوليوت ما قلت او ادنا فوضى حاليا مش بلي الكترولايت مهانا كنا فوضى حاليا بالي كيش كان نون الكترولايت نمونتوانا او مشهوره كي تشنا جلوكوزا و CO2 همو بس بزانا يعني اف ماده ادنا فوضى حاليا دشني كاين ساك يعني كو مفوي واتشبو بشتي چند سلايد جندي الفيري ما chemical composition of the extracellular fluid و intracellular fluid بشن يعني او سبستانس مهين كورجانا نافخانه دا بتره یانجیش در وی خانه الویر حوجانا گتن توبزانی که سودیوم نافخانه دا 142 الدر و ده یعنی نافخانه دا ده در و 142 بس توبزانه که سودیوم یانجی پوتاسیوم یانجی کالسیوم الدر و بتره یانجیش ناف دا او سبستانس ات نافخانه دا بتر اند خطا کسور لدن وکی پوتاسیومی و مغنیسیوم و اوندی هم دشین کن می های سودیوم اجدار و بترمونه سودیوم رجاوه اجدار و بتره شنافده کالسیوم اجدار و بتره کلور اجدار و بتره بایکاربونات اجدار و بتره و اکادیجی گلوکوز که اوش جا مهمه گلوکوز جی هر اجدار و بتره یعنی مدیار بتنه پوتاسیوم و مغنیسیوم اجدار و بترن یدی از وارتیم حوجانا گتن تو نکه خراج برکی اگر تشتاکی مهم هبیتن یعنی بشتنگی دید کیف داد ریکاته ده اما تجاری وان ابزانه کورجت کیش کشوانش در و آن نافده بترن الفيري بحث شتياتن بحث السيل ميمبرين كاتن بيشتن the lipid bilayer is not miscible with either the extracellular fluid or intracellular fluid يعني بيشتن اف بردومه يا خانه تيكالي extracellular fluid و intracellular fluid نوبيتن يعني وكي بوريرك يا وكي راجيرك يعني هلتن او فلويدات تيكالبن بشين بيشتن it constitutes a barrier against movement of the water molecule and water soluble molecule يعني اف بردومه او lipid bilayer بما بوريرا که درست کردن against water molecule and water soluble substance يعني نوهلتن کو off on out substance اوفیدت حاليا السرفي ممبرينه در باز بنو بچنلوه دی باشه يعني اوه بما یاگیرنگ بو دابزانین که چت نوه پرده رو در باز دنو چت نشتن A few substances can penetrate this lipid bilayer, diffusing directly through the lipid substance. This is true mainly of lipid soluble substance يعني الفيريد بيشتن هندك substance هين شن راستو خو في پرده penetrate كان و diffuse بن directly او كيشكن او lipid soluble substance يعني بمد باش ديار بو كو water يانجي water soluble substance نشنش lipid bilayer membrane در بازمن بس lipid soluble substance شن راستو خو diffuse بن و سرفيف membrane در بازمن و بشتنگی ما چه هیا ده باشه الویره نوکه او سبستانس لپت سوليوبل يعني عادي دیشن سر لپتی در باز بن و ما چه مشکل درست نکن بس اون واتر سوليوبل سبستانس يعني واتر خو نشتن در باز بن پایلات يعني چرا کن دی هنه امشین وان سبستانسان و ممبرین در باز کن بولا خدی الویره بشتن penetrating proteins
of the membrane function as transport protein يعني ما عندك بروتينين هين السر membrane من بجينه penetrating protein يعني أو بروتينين بكره در بازبونه رادبن function وچه transport proteins يعني بما one substance أو نشم راسته خود سر سيل membrane در بازبن بما بعد جوهزن باشه الفيرب بما نمونه جدینی تنها که channel protein يعني carrier protein او هر دیگ نمونه نبو penetrating proteinان اون رادبن ابکار وگاستن رادبن وگاستن کن السر پرداخانه بو کیش سبستانسان بوان سبستانسان او نشن اتناف ممبرین دا به هنه در باز گیرن پراستاو خوب باشه الوری بما بس transported کردن transport through the cell membrane transport through the cell membrane either directly through the lipid bilayer or through the protein occurs by one of two basic process يعني الفيري مازوني برينجي مازوني كما دوشي وزن در باز بونين هين بو lipid soluble substance directly through the cell membrane و بو water soluble substance ام پدوی پروتین که اینه باشه و به هر دوک دف اکش وان ریکا در باز بون یان اکتیو ترانسپورت یان پاسیو ترانسپورت باشه یان ریکا چالاک یان ریکا نه چالاک ریکا چالاک فرقی نوبر اکتیو و پاسیو ترانسپورتی چیه؟ ات اکتیو ترانسپورتی دا ام پدوی ATP هینه باشه یعنی پدوی موزه بیتن و پاسیو ترانسپورتی دا اما عادی دی سبستانس چیدن بیکو چه وزه بمب کاربینیتن شنیل وری پاسیو ترانسپورت ما دوبش کتن سرسه جوران ما سامپل دیفیوشن یه هی فاسیلیتد دیفیوشن و نون آیونیک دیفیوشن ما یه هی باشه بشتن transport dependence on free energy which is directed by electrical potential and concentration gradient يعني او فاكوستنا سبستانسان او الديف انرجيات مينيتن يعني ام بيد انرجينا حتى كو فاكو هزين شتتن بما electrical potential and concentration gradient الفيري بما دل بحث diffusion يتن شني تايبن passive transported اكشونا ماغو diffusion بو diffusion اما توشي بس بيجي through يعني simple diffusion through the lipid bilayer يعني transport of the substance directly through the lipid bilayer and بيجي نوع diffusion transport of the substance directly through the lipid bilayer is a net movement of the solute يعني solute تتفاقسن on both sides of the membrane because of the presence of the concentration gradient يعني خستيو في substance كيري بتر بيتن ده تفاقستن بولای دی بونون اگر ناف خانه دا بتر بیتونه که پوتاسیومی بدوی وزنا گتن دش ناف خانه دا در کردن شتا در وی خانه اول دیفیوشنه شنی مجورن دیفیوشنه بجتن simple diffusion يعني هر ديفي بناس او بارينجي قوتي بس بشتن through the lipid bilayer يعني هم راستاو خو دلسر lipid bilayer بچيتن يعني حوجه چه پروتین و کاریر و چنل نینه حتی در بازو تمام راست خود نف لپید بایلایری را چیتن اول simple diffusion بو شنی مدرسه که دیگه هی ان بشنه facilitated diffusion هم تو شپ ناسی بس که اول carrier mediated transport یعنی او ترانسپورت تا تا رفبرن مدیت کردن شلای چه شلای کاریران بونو من اکید ویو نیدا دیار اول facilitated diffusion يعني فيريج هر بيفيو زنينه بس الشين راست خو الريكو لبت بايليري در باز بيتن دبريكو في كاريري در باز بيتن باشه اوا فاسيليتد ديفيوشن بو حوجنا جاتن تو پناس هميو جبركه بس هم زانه پناس ديفيوشن مدسبك زاني ما گوت موفمنت او سوليوتيان on both sides of the membrane because of the presence of the concentration gradient شنی ما هاتین ما واسه simple diffusion که ما گوت through the lipid bilayer یادی ما گوت carrier mediated transport یا جمشن بجین through the carrier باشه through the carrier substance should move from one side to another side الفيري ما هنا بما عندك نمونات إنه بس facilitated transport facilitated transport ما قلت through the channel like يا منا يجي through the carrier الفيري بنمونات بيشتن facilitated transport maybe protein transport يعني الفيري protein transport اك ما هي بما في substance يفاد جوزيتن يعني هم directly substance هذا نوفي بروتين دا و بروتينه دشلادي و فبتنو substance بو لا يدي من بريني بردتن اوا زونا ما تايب ان یک شونه پروتین ترانسپورت هی و یه دیو لیگند گیتد آیون چنل لیگند گیتد آیون چنل مقصد ایو چیه که لیگند او سابستانس ایرتاتم ریسپتور سایتی و تدگیردان بونون الوره
اول ریسپتور سایت مایا ده لیگند هت به گیرد هدا گیردن وقت لیگند به وادا گیردن ساکل بره درگه گیرد یا ده چلی هتن ده درگه و بیتا وقت درگه و بو ده آیون ما یا سابستانس ما موز بیتن from one site to another اول لیگند گیتد آیون چنل جم هزانی و یک آدی ما هی voltage gated آیون چنل یعنی اول دیفچت مینیتن الدی voltage مینیتن بونو منا دمکو اتناف خانه دا یعنی ناف خانه دا رجا پوزیتیویتی زیاده بیتن اگر ام بجین بونو منش سالب نوته بده گورین زیاده بیتن بونو بیته سالب شست یعنی سالب هفته اول بیته اگر کو voltage gated آیون چنل فبن و شنی آیون که سابستانس درواز بیتن through the voltage gated ion channel اول سه نمونه بون بو facilitated transport و بشتنگی ما هی نون ionic diffusion some weak acid and bases are quite soluble in the cell membrane in the undissociated form, whereas they cross membrane with difficulty in the ionic form. Consequently, if the molecule of the undissociated substance diffuse between from one side of the membrane to other and then dissociate between اما الفرق كنت بيجتن ما weak acid and base هين بنون ionic diffusion das بيجي undissociated the diffuse between from one side of the membrane to other شنيد dissociate between and we جوريد بجينه non-ionic diffusion ونمونه جي كل كده داشت بيتن بيشن which occur in the gastrointestinal tract and the kidney ده باشه نوكا جبلي diffusion ما تشتكي دجي هاي بو passive transport أو جي osmosis osmosis شيء it is net movement of the water يعني الفيرنا substance يعني solute move بيتن water move بيتن net movement of water called osmosis from the low concentration area to high concentration area when the barrier prevent movement of the solute يعني الفيري the water move from the low concentration area to high concentration area باشه یعنیش جایی که خستیا آوته دا خستیا سولیوتی تدا کم بیتن بو جایی که خستیا سولیوتی تدا یا زور بیتن net movement of the water called osmosis from the low concentration area to the high concentration area when the barrier prevent of the solute بس ساكل very اگر هم بین برای خوب داینه بینیجی of moved between from a site where the concentration of the solute lower to other site which the concentration of the solute is higher than the first site ساكل very concentration of solute کمتره لایه دی باشه لایه که concentration of solute کمتره لایه دویه بس اگر گوته concentration of solutioni نه یا soluti ده better لهتن باشه يعني from the high concentration of the solution ينج water to the low concentration of the solution يعني أول جوازنا برا solution ده بكن بشتنجي ما هي active transport ما passive transport قلت ما قلت ما هي diffusion osmosis diffusion جي ما قلت ما هي facilitated diffusion شدي ما هبو ما simple diffusion هبو ما facilitated diffusion و non ionic diffusion هبو دوين ساكن active transport is the movement of the molecule or substance against their concentration gradient يعني الديجي concentration gradient أو يعني low concentration gradient to high concentration gradient require ATP hydrolysis يعني بيذب ATP هاي it's of two types according of source of energy يعني الفيري مدو جورين active transport هاي يكشونا primary active transport يدي secondary active transport primary active transport يعني الفيري راسته و خو ATP بوم بکارتینن هایدرولایز کن و انرژی پیدات کن و سبستانسی ود گوهزن بونون اکشون نمونه توی کو یعنی گلک و مشهوره و از برکم همه زانن سودیوم پوتاسیوم ATPase catalyzes the hydrolysis of ATP to ADP and use the energy to extrude 3 sodium from the cell and take 2 potassium into the cell for each mole of the ATP hydrolyzed يعني الفيري break down و ATP كان بو ADP دوك وما free energy پیدا بیتن شنی برای که free energy extrude 3 sodium يعني ده 3 sodium و ناف خانه دا در یخن چونکه خستی ها sodiumش در وین خانه ما گود بتره مجلوره ده دیجی خستین الشفیه بیتن ده ناف خانه و گوزن بو در وین خانه و 2 potassium into the cell يعني ده در وین خانه اینن کند ناف خانه دا اپا sodium potassium ATPase for each mole of the ATP hydrolyzed variation it's an electrogenic pump in that it moves 3 positive charge out of the cell for each 2 that it
for each two that it moves in يعني الفيري سه positive charge on دايره خيتن و two positive charge on تنتاد ناف خانه دا it's found in all parts of the body بني نقطة كوديد بيشتن its activity is inhibited by obeying and related digitalis glycosides used in the treatment of the heart failure يعني الفيري بيشتن activity صوديوم بوتاسيوم ATPase inhibit بيتن وقت digitalis glycosides سان دايه يعني obeying دايه الفيري اگه تريتمنت اگه هارت فيليوري يعني الفيري اخت تا صوديوم بوتاسيوم اي تي بي اس راستان يعني the heart rate كام بيتن دوكو مثلا دل بتر نواستيتن اگه تريتمنت اگه هارت فيليوري تتب كارينان primary active transport تقريبا الفيريجي همهار او ما بارين يقول the most important sodium potassium ATPase ما بحث sodium potassium ATPase كر الفيري مازوني primary active transport چیه دومین ساکن secondary active transport که secondary active transport جوزیو نبره secondary primary active transport چیه بشن the active transport of the sodium is coupled to transport of other substance يعني الفيري active transport of sodium is coupled between to transport of other substance يعني بريكو او active transport او ما بين يكوتي يونجي movement of sodium is coupled between two transport of other substance يعني هالكوريومات يتن دوكو substance جدي فاغوازين بونمونا in the luminal membrane of the mucosal cells in the small intestine transport glucose in the cell only if the sodium binds between to the protein and is transported between into the cell at the same time ساكل فيري شد بيجتن بيجتن in the luminal membrane of the mucosal cells in the small intestine يعني luminal membrane mucosal cell small intestine دا glucose transport between into the cell يعني تشتن ناف خانه دا كانجي بيشتن دمكو sodium binds between to the protein and transport between into يعني الفيري بونو من اگر ما ابا دكتور small intestine بيتن باشه الدورو بريت ما خانه هين الدورو بريت ما خانه هين sodium transport بيتن اتناف دكتور دا وقت sodium transport بيتن into the cell اود ما انرژی پیدا کردن هری کاریومه کردن که گلوکوز جی شنی دیفیورا بچیتن بودناف خانه دا یعنی دم که سودیوم بچیتن او ده هری کاریومه کرد که گلوکوز بچیتن ناف خانه دا باشه ساکه الوری بوم بحث لومینال میمبرینه کرد دست بگیر بید ویم زانی که لومینال میمبرین چیه ساکه الوری هم زانی اینتستینه دو ما لومن یه لومن او فراغه او اتناف بوریا که ده بجا اینتستین جی بوریا او فراغ الانتستين ان بجينه لومن او سيل ممبرينا اتناف برا انتستين او خانه ده ان بجينه لومن ممبرين بس ساكت الدوروبرد وان خانه یا مبورين خوينين هين باشه مبورين خوينين هين اوان بجينه لومينال ممبرين اوان بجينه بيزول ممبرين باشه ان بجينه وانا بيزول یعنی بیسولاترال اگه از خانه نام میمبرین یعنی جوازی نوبر بیسولاترال یعنی لامینال میمبرین دو بکه لامینال میمبرین مگه او میمبرین او نوبر اینتستین دا و نوبر سیل دا و جال ورد بیشتن the luminal membrane of the mucosal cells in the small intestine transport glucose into the cell only if the sodium binds to the protein and is transported into the cell at the same time یعنی وقتی سودیوم چطور ناف خانه دا دهاری کاریومه گردن که گلوکوز چطور ناف دا The electrochemical gradient for the sodium for secondary active transport is maintained by the active transport of the sodium out of the mucosal cell into the extracellular fluid. صحيح. الفيري تشد بيجتن electrochemical gradient الصوديومي يعني الفيري بيجتن أو خاستيو الصوديوم ساكي كوتشو الصوديوم شدن صنعيش intestine بيتد نافخانه دا أفاد بيجتن اف electrochemical gradient الصوديومي maintained بيتن باشه by primary active transport. اگر بیاد primary active transport بحث چی کرد بو بحث سودیوم و پتاسیم ATPase کرد سودیوم و پتاسیم ATPase ما گفته چت کن کاروانا چیه بو ما سه سودیوم در خنجخانه بو ما سه سودیوم در خنجخانه و ده چی کن ده ما دو پتاسیمش در وی خانه دو پتاسیمش در وی خانه این نتناف خانه دا یعنی ساکل فیر وقت سه سودیوم در خنجخانه مانه خستی و سودیوم نتناف خانه دا کمتر لیکر
و خستیا سودیوم اتناف خانه دا برانبر و اتناف اینتستین دا زیده تره، یعنی خستیا سودیومش اینتستین دا زیده تره برانبر و او اتناف خانه دا. اوش دو مصنوعی بیتن که سودیوم اتناف اینتستین دا بشتر ناف خانه دا و ده ویره که گلوکوزی دیال خوبت ناف خانه دا، یعنی ویره باش بزانه electrochemical gradient of sodium for second active transport مگوته maintained بیتن باشه by active transport of the sodium، یعنی الویره active transport of sodium او کوسه سودیوم در خدن دو پوتاسیوم دیتا ناف خانه دا هاری کاریومت یتن که سودیومش دانکته بیتا و گاستن بود ناف خانه دا. اوجی مزانی الویره بومتش بیشتن primary active transport is coupled directly to ATP hydrolysis، یعنی الویره بیشتن هر نمونه او بنبرینگی گوتی دوباره تیتا و یعنی directly ATP hydrolysis یعنی بو active transport یعنی primary active transport و بو secondary active transport ما گوته الویره ده سودیوم هتا و گاستن و دشنی provide energy for movement of other substances، چه گلوکوز بیتن چه هیدرونیوم بیتن چه کلسیم بیتن بشتنگی ما گلک نمونه عمل ویره بس نمونه مت کردن بو نمونه سودیوم و گلوکوز اول ما گوت او کیره داشت بیتن intestine و kidney دا. Sodium and glucose could transport system of the small intestine and kidney. Entry of the sodium provide energy for the entry of the glucose. اول هم چه بیشینه وی جوری وقتی movement of substance که into the cell movement of substance که into the cell provide for other یعنی ول هریکاریا که دیپ کردن اوج بهتر نفخانه دا هم بشنه سمپورتر باشه هم بشنه سمپورتر یعنی sodium calcium exchanger میو هی the very inward flow of the sodium down its concentration gradient drives outward flow of the calcium up its concentration gradient ساکل بره اول antiport یعنی وقت sodium moves into the cell sodium بتشتد نفخانه دا دولی که تن کو کالسیوم اتنافخانه دا درک کویتن یعنی نه که گلوکوزی باشه اول جهر secondary active transport sodium calcium exchange inward flow of the sodium down its concentration gradient drives outflow of the calcium up its concentration gradient یعنی ولی که تن کو کالسیوم نفخانه دا درک کویتن و بهت در وی خانه یا جمع سودیوم و هیدرونیوم exchange هین inward flow of the sodium down its concentration gradient leads to the cell alkalization by removing hydronium. دام بشتنی بحث alkalization و acidation کن lecture بهده دا که یعنی چه هیدرونیوم وقتی removes بیتن from the cell یا جی بای carbonate removes بیتن ده هری کاریومه کردن که regulate pH بیتن یا جی بیتا یه کریار alkalization و acidation باشه یعنی اول هر نفس پروسه سودیوم و کالسیومی antiport باشه antiport یعنی وقتی سبستانس اکتشار نفخانه ده هری بیتا اگر کویه دی درک بیتن بس سیمپورت وقتی سبستانس اکتشار نفخانه ده سبستانس دی نفسی اکتشار نفخانه ده و H2O میو هی H2O flow بیتن through the aquaporine channels in the kidney یعنی وری مهندک چانل ین هین اتناف کیدنی ده تایپتن بو موومنت واتری باشه هم چه بیشنه هم بیشنه aquaporine channel in the kidney الوری بحث چتیاتن هر نفسی تشت بس یونیپورت جی گوت یونیپورت وقت تنه سبستانس تنه در باز بیتن باشش سیل میمبرینی سیمپورت مگوته بنومنا سودیوم ده داخل بیتن گلوکوز ده دیف راحتن ناف خانه دا انتیپورت برو واجی ده اک داخل بیتن ده یدی درکه بیتن الوری بوم بس پروکسیمال کنولوتید تیوبیتیاتن لومینال میمبرین اکتیویتی دو مثلا یعنی که چیه بتون reabsorption of the glucose through the co-transport molecule dependent on the simultaneous reabsorption of the sodium وری بشتن حتی که گلوکوز بهتت ناف خانه دا بدوی چیه؟ بدوی reabsorption سودیومیه باشه یعنی بدوی سودیوم بهتت ناف خانه دا شنیکا ده گلوکوز دیفه راحتن co-transport molecule can only function due to the concentration gradient created by primary active transport pumps of the basolateral membrane ساکل وری مجوره گودشی گود بو بونمونه اگر انویب دانین اوه intestine مایه ول برت ما خانه هین باشه برت ما خانه هین حتی که سودیوم یعنی حتی که گلوکوز بشتن moves بیتن into the cell حتی گلوکوز بچتد ناف خانه دا بید ویا سودیوم بری هنگی binds بیتن to the protein and enter the cell to provide energy for transporting glucose into the cell اوه secondary active transporter ما گوته through the luminal membrane اوه چید بیتن اش داکته بود ناف خانه دا باشه اوه through the luminal membrane و ما گوت اف ترانسپورتا سودیومی سکه وری ترانسپورتا گلوکوزی تا رگولایت کردن با سودیومی باشه پای سودیومی چه تا رای خستن یعنی چه سودیوم بومشتم چه ناف خانه دا وری ما
primary active transport هاي او بما 3 صوديوم اتناف خانه دا 3 صوديوم اتناف خانه دا درخيتن وبما تشتياتن بما 2 بوتاسيوم تين اتناف خانه دا باشه بما 2 بوتاسيوم تين اتناف خانه دا اف primary active transport the concentration of sodium اتناف خانه دا كم كتن وقت concentration of sodium اتناف خانه دا گله كم بو ده البرانبری به او اتناف داکته دا زیده تل هیدن اش concentration of sodium ناف خانه دا ده جمع صناعی تل هیدن که sodium چطور ناف خانه دا باشه ده اومد transport of sodium from the duct into the cell صناعی تل هیدن وش نیگا ده بیتا اگر که اف پروسس گلوکوزی چه بیتن و گلوکوز چطور ناف خانه دا ده باشه اوه بوما روم بوما گوت اوه کیره رویدن اوه ایکی سحکه reabsorption of glucose و sodium ما قلت through the luminal membrane تشد بن أفهم دشني luminal membrane أو پردات نافبر سیله و داکته دا ام ده هن ویکو بیکن بو سلاید دیو دا سحکی سلاید دیو دا چد بجیتن glucose carrier molecule transport glucose out of the cell by the passive mechanism called facilitated diffusion سحکی مال وری دا گود گلوکوز ما هاتت ناف خانه دا گلوکوز اش ناف داکته هاتت ناف خانه دا مانه گلوکوز اش خانه ساکن که هورمون جمع اولینه امش داکته گلوکوز خوب بین ناف خانه دا بدوی ام و گلوکوز بین ناف بورین خونه دولار شول بکن باشه الورد بشتن glucose carrier molecule transport glucose out of the cell by a passive mechanism called facilitated diffusion يعني الورد ما چه هيا ما carrier molecule in هن تایبت بو و گستنا گلوکوزی glucose can move in either direction dependent on its concentration the concentration is normally higher in the cell سحكي الورد ما چه هيا ما glucose carrier transport in هن اف glucose carrier transport كيرنا on the basolateral membrane باشه يلسر basolateral basolateral membrane فرقيوانا تقل luminal membrane چیه luminal membrane او membrane او اتناف برا خانه و داکته دا basolateral membrane او membrane او اتناف برا خانه و بوریا خونه دا ویجیوزیه باش بکن یعنی باش از را خود دانه سر ویجیوزیه چونکی وقت گلوکوز در وی خانه نه برای luminal membrane چتن برای basolateral membrane چتن برای چه برای کاریر پروتینان یعنی جمع بشنه facilitated diffusion ده چله هتن ده هتا در بناف خانه و دشتناف خوینه دو جاره گودی بخوش شل پیکین و وقت ساکل ویرج بوم بحث primary active transport کری primary active transport شلوید کری روی دادن basolateral membrane دو روی داد ساکل و basolateral membrane او اتناف برا بوریا خوینه و اتناف برا خاننده های باشه basolateral membrane primary active transport دو روی دادن و هر واسه transport گلوکوزی که وقت moves out of the cell او جهر basolateral membrane دو روی دادن او luminal membrane او sodium و glucose exchange luminal membrane دو روی دادن ده باشه اول جیاد بیش موضح بو نقطه هر گرنگ ادوان هر دو سلایدان نبزانه وقت sodium moves بیتن into the cell ریکا secondary active transport یا sodium ده داخل بیتن شنی ده glucose داخل بیتن و وقت moves out of the cell یعنی خانه در که بیتن ریکا facilitated diffusion یا ما گوته ریکا کش membrane چیتن basolateral membrane خانه بود ناف بوریت خوینه داد چیتن و ده باشه نکل ویرت ازانی که گلوکوز وقت در کتن با ریکا facilitated diffusion یا و وقت چیتن ناف خانه ده ریکا secondary active transport یا بو sodium جنسیتش وقت داخل بیتن ریکا secondary active transport یا بس وقت در که بیتن الویر primary active transport باشه primary active transport بمراد بیتن کریارا در خستنا سودیومی اتناف خانه ده الویر جو ما عندك نمونه gated portion بجتن يعني اول جهر تقريبا channelن او جهر تقريبا كريار و گوسنه رادبن بونو من ما هي ligand gated ion channel يعني او ion channel ligand يعني ligand بما ولد يتم كاف در يهوه بيتن جبهه گرتن opens بيتن or close بيتن in response to ligand binding to a receptor site ابي ما برينجي شو قلتي voltage gated ion channels very opens بيتن and close بيتن in response to the potential difference across the cell membrane وقته voltage تا گون بونه سالب نوته بيتا كم كرنج بو سالب هفته ينجي سالب شست افده بيتا اگر كود در گهوه بيتن و آیون داخل بن یعنی ما گاف جنکشن هید بشتن closer بيتن when the cellular calcium concentration rise بيتن above 10 mol or the cell become acid